سلام دوستان، امیدوارم حالتون عالی باشه. امشب ما اومدیم به فود استریت باب همایون. باب همایون یکی از قدیمی‌ترین خیابان‌های شهر تهرانه که بخشی ازش به دکه‌های اغذیه فروشی اختصاص پیدا کرده و نام این خیابون رو بیش از پیش بر سر زبون انداخته. اینجا جاییه که کمتر کسی میتونه به سادگی ازش عبور کنه و برای خرید یه سمبوسه داغ یا هات داگ یا زغالی وسوسه نشه. چیزی که این فود استریت رو دوست داشتنی میکنه زندگی شبانه‌ایه که توش جریان داره. گروه‌های خوانندگی، عروسک‌های تن‌پوش و حضور شاد و گرم مردم کنار هم اینجا رو تبدیل به یه مکان دوست داشتنی کرده. اگه عاشق شکمگردی و دیدن زندگی شبانه تو تهران هستید، این ویدیو برای شما ساخته شده. به ما بگید کدوم فود استریت تهران رو بیشتر دوست دارید؟ ترجیح میدید توی رستوران‌های شیک غذا بخورید یا همچین فضاهایی؟ راستی میدونید با سابسکرایب کردن و کامنت گذاشتنتون چقدر به ما انرژی میدید؟ پس منتظرش هستیم.
زیر گریه مگه کاری میشه که کاری از ما نمیازاری مخه اون که رفته دیگه هیچ وقت نمیاد تا بیامد دل من گریه میخواد هرچی دریا رو زمین داره خدا با تمام ابرای آسمونم کاش که میداد همه رو به چشم من تا چشام به حال من گریه کنم اون که رفته دیگه هیچ وقت نمیاد تا بیامد دل من گریه میخواد قصه گذشته های خوب من خیلی زود مثل یه خواب تموم شدن حالا باید سر و زانم بزنم توی خونمونه همه تو همراهمونه بعضی که شد درستمونه خیلی شدم همکی جونه من بشین جونه من بشون ببینم تو ببینی شکر شمایی آی مخلص شمایی موقع غذا بفرما آمه یه دله بفرما از این دورا داد میزنی موقع غذا بفرما آمه یه دله بفرما از این دورا داد میزنی